Hello. سلام. We're going to be in Luke chapter 13 today. قرار امروز در انجیل لوقا باب 13 باشیم، صفحه 1357. After the last video, we saw Jesus went to Jerusalem around Christmas time and then left when they were trying to kill him. توی ویدیوهای قبل دیدیم که تقریباً از نظر زمانی حدود دوره کریسمس بودش که عیسی مسیح میره به اورشلیم و بعد از یه واقعی از اورشلیم دوباره میره بیرون، اونجا رو ترک میکنه. And the last thing we saw is he actually crossed over the river to the other side of the river Jordan from Jerusalem. و آخرین موضوعی که خوندیم در مورد این بودش که از اورشلیم میاد بیرون و از رود اردن رد میشه و میره اون سمت رود. And this was an area he had not spent much time in. میره به مکانی که خیلی اونجا نبوده و خیلی وقت نگذرونده بین آدمای اونجا. And so now he's going to spend some time going around this area. پس اینجا یه منطقه جدیدی که الان عیسی میخواد یه مقدار اینجا بمونه و با اونها وقت بگذرونه. But there's one thing on his mind which we see from verse 22. ولی یک موضوعی هستش که هنوز تو فکر و ذهن عیسی است که تو آیه 22 در موردش میخونیم. عیسی در راه اورشلیم به شهرها و روستاها میرفت و تعلیم میداد. So it says he goes through the towns and the villages as he makes his way to Jerusalem. میگه که عیسی به شهرها مختلف میرفت، به شهرها روستاها، همونطور که در راه رفتن به اورشلیم بود. And we might think, but he's literally just left Jerusalem and come away from Jerusalem. با خودمون ممکنه فکر کنیم که عیسی که تازه همین الان از اورشلیم اومد بیرون و اورشلیم رو ترک کرد و به این منطقه اومد. Why is he straight away going back there? چرا دوباره بلافاصله میخواد برگرده به اورشلیم؟ He's not, but this is something which Luke's gospel uses across a number of chapters, keeps talking about Jesus' journey on the way to Jerusalem. در حقیقت به این معنی نیستش که داره میره به اون سمت، بلکه این یک عبارتیه که توی این انجیل لوقا توی این چند باب ازش استفاده شده و داره نشون میده که سفر مسیح در نهایت به اون سمت هستش. Even sometimes when he's not even directly going to Jerusalem, it talks about him going to Jerusalem. یعنی حتی گاه هم پیش میاد که عیسی به سمت اورشلیم نمیره، ولی از این عبارت این که عیسی در راه اورشلیم استفاده کرده. The reason is because whatever Jesus was doing in these last few months, it was all going to end in Jerusalem. That's where it had to end. دلیلش هم اینه که هر کاری که عیسی داره توی این ماه‌های آخر انجام میده باید اتمامش در اورشلیم باشه و اونجا هدف به اتمام برسه. The mission was to go to Jerusalem finally for the final time where he would be crucified. مأموریت عیسی اینه که در نهایت بره به اورشلیم و در نهایت اونجا به صلیب کشیده بشه. And whatever he's doing, this is on his mind. و هر کاری هم که توی این ماه‌های آخر میکنه این قضیه تو فکرش هست و همش داره به این قضیه فکر میکنه. But let's see what's going to happen then as he travels through this new area. بیایم ببینیم حالا که الان عیسی توی یک منطقه جدیده اینجا چی کار میکنه. Let's read verses 23 to 25. آیات 23 تا 25 رو با هم میخونیم. در این میان کسی از او پرسید: سرور من، آیا تنها شماری اندک از مردم نجات خواهند یافت؟ به ایشان گفت: سخت بکوشید تا از در تنگ داخل شوید، زیرا به شما میگویم بسیاری خواهند کوشید تا داخل شوند اما نخواهند توانست. چون صاحب خانه برخیزد و در را ببندد بیرون ایستاده، در را خواهید کوبید و خواهید گفت: سرورا در بر ما بگشا. اما او پاسخ خواهد داد: شما را نمیشناسم، نمیدانم از کجایید. So the people say, are only a few going to be saved? پس مردم از عیسی میپرسن آیا قراره فقط تعداد کمی نجات پیدا کنن؟ And Jesus doesn't give a yes or no answer. عیسی هم خیلی مستقیم و با یه بله یا نه جوابشون رو بهشون نداد. He gives them something to think about. یه چیزی بهشون گفت که فکر کنن یه مقدار به جوابش. And he starts off by using this idea of a narrow door and says, really be careful to try and go through the narrow door. میاد از یه مثال یک در تنگ و باریکی استفاده میکنه و میگه به این فکر کنید که چطور باید از این در تنگ، از این راه تنگ رد بشید. And he actually says, many will try and enter through this narrow door, but won't be able to. بهش میگه که تعداد زیادی از آدما هستن که تلاش میخوان بکنن از این در تنگ رد بشن، ولی خب خیلی‌ها نمیتونن. Clearly the narrow door is the way to salvation, to God's kingdom. واضحه که منظورش از این در و راه تنگ راه رسیدن به نجات و رستگاریه. And he tells a bit of a parable to try and make them think about their way of life.
در ادامه بهشون یک مثلی میگه که یه مقدار فکر کنن به این قضیه و در رابطه با راه زندگی فکر کنن. He uses the example of this narrow door, and it's a narrow door into a house which someone owns. میاد دوباره از همین مثال درب تنگ و باریک استفاده میکنه و میگه این درب میرسه به سمت خانه یک شخصی. He says if the owner of the house closes the door, people will be knocking and the owner will say, I'm not going to let you in, I don't know you. و میگه که اگر صاحب خونه درب خونش رو ببنده، کسانی که پشت در هستن درب میزنن که بخوان وارد خونه بشن و صاحب خونه میگه که من شما رو راه نمیدم، شما رو نمیشناسم. And look at the conversation that happens between the owner and the people trying to get in this story. و ببینیم که مکالمه‌ای که بین اون صاحب خانه و آدم‌هایی که توی این داستان وجود دارن چه جوری پیش میره. It's verses 26 and 27. آیات 26 تا 27 رو میخونیم. خواهید گفت ما با تو خوردیم و آشامیدیم و تو در کوچه های ما تعلیم میدادی. اما جواب خواهید شنید شما را نمیشناسم، نمیدانم از کجایید، از من دور شوید ای بدکاران. So the people say, we do know you. We ate with you. You walked in our streets. آدمایی که پشت در اون خونه‌ان به صاحبخونه میگن ما تو رو میشناسیم، با تو غذا خوردیم، تو به ما تو کوچه خیابونامون تعلیم دادی. You taught us, of course we know you. مسلماً میشناسیمت وقتی این همه با ما بودی و اینقدر به ما درس دادی. He says, I don't know who you are. ولی اون شخص، اون صاحب خونه میگه من شماها رو نمیشناسم. Get away from me. از اینجا برید، دور شید. It's very clear the person in this story, the owner of the house, is Jesus. خیلی واضحه که صاحب خونه در این داستان خود عیسی است. Jesus had walked the streets of Israel and taught the people of Israel. عیسی بود که توی کوچه ها و خیابون های اسرائیل میگشت و به همه تدریس میکرد و درس میداد. He'd eaten and drunken with people. با مردم میشست و غذا میخورد و مینوشید. But he says, even though I've done that, that doesn't mean that I know you. ولی بهشون میگه که با وجود اینکه این کارها رو انجام دادم، با شماها خوردم و بهتون تعلیم دادم، به این معنی نیستش که شماها رو میشناسم. And the scary thing is, these people, they think Jesus knows them. و بخش ترسناک قضیه اینجاست که خودشون فکر میکردن عیسی اونها رو میشناسه. And this isn't the first time Jesus uses this sort of principle in a parable. و این اولین باری هم نیست که عیسی مسیح در قالب مثل میاد یک چنین قانون اصلی رو بهشون یاد میده. We've already seen in earlier chapters, he gives an example of people coming to him in the judgment day and saying, Lord, we did all these wonderful signs in your name. توی داستان‌های قبل با هم قبل‌تر از این خونده بودیم که مردم در روز داوری میان به حضور عیسی و بهش میگن ما تو رو میشناسیم، با تو غذا خوردیم، با تو نشست و برخاست کردیم و تو به ما تعلیم دادی. And he says he would say to those people, I never knew you. Leave. و اونجاست که عیسی بهشون میگه که من هیچ وقت شما رو نمیشناختم، برید و از من دور بشید. So it's clear that if we really want to be saved, the key thing is for Jesus to know us. پس واضحه که اگر واقعا میخوایم نجات پیدا کنیم، کلید اصلیش اینجاست که عیسی باید ما رو بشناسه. So he doesn't, when they ask him, will few be saved, he doesn't just give a yes or no answer. پس وقتی این آدم ها از عیسی پرسیدن آیا فقط تعداد کمی نجات پیدا میکنن، عیسی نگفت که بله یا نه و بخواد انقدر ساده بهشون جواب بده. He says, if you really want to be saved, I have to know you. بهشون میگه اگر واقعا میخواین نجات پیدا کنین، من باید شماها رو بشناسم. So how can we get Jesus to know us? چه کار باید بکنیم که عیسی ما رو بشناسه؟ Clearly it's not just enough to be around him, because in this parable there were people who'd been in the same streets and he said, I don't know you. مسلماً فقط بودن با عیسی و دور و بر عیسی بودن موجب نمیشه که اون ما رو بشناسه، چون این آدم ها هم با عیسی بودن، نشست و برخاست داشتن و عیسی بهشون میگه من شما رو نمیشناسم. We have to stand out from the crowd for Jesus to know us. بلکه باید بایستیم، ایستادگی کنیم برای عیسی تا ما رو بخواد بشناسه. We have to be different from the world around us, otherwise we'll just blend into the crowd. باید متفاوت باشیم از جمعیت اطراف، از این دنیا. اگر متفاوت نباشیم، در این صورت ما هم قاطی آدمای دیگه میشیم و اون وسط گم میشیم. Think if there was someone important in the world that you wanted
them to know you, what would you do? تصور کنید یک آدم خیلی مهم توی دنیا که شما میخواین یه کاری کنید که اون آدم مهم شما رو بشناسه. چی کار میکنید؟ Maybe you try and get their attention, try and get to see them. تمام تلاشتون رو میکنید که توجهش رو به خودتون جلب کنید. تمام تلاشتون رو میکنید که برید و ببینینش. Maybe you'd find out about them so you know what they like, so you can, do things for them, help them. مسلماً قبلش میرید تحقیق میکنید ببینید اون آدم از چه چیزایی خوشش میاد که بتونید توی موقعیت‌های مختلف و توی جایگاه‌های مختلف بهش بتونید کمک کنید. It's the same with Jesus. دقیقاً در رابطه با عیسی هم همینطوریه. How can we know what he likes and know what to do for him if we never read about him or never read God's words? اگر هیچ وقت در رابطه با عیسی و کلام خدا نخونیم، چطور میتونیم یاد بگیریم که عیسی از چه چیزهایی خوشش میاد؟ If we never serve him, how will he truly know us? اگر هیچ وقت به عیسی خدمت نکنیم، چطور عیسی واقعا میتونه ما رو بشناسه؟ And it's important, he's speaking metaphorically. Of course, Jesus and God know everything. They know who everyone is. و جالب اینجاست که عیسی داره اینجا استعاره وار صحبت میکنه. واضحه که خود خدا و عیسی مسیح از همه چیز باخبر هستن. But in the sense of this parable, him knowing someone is that they've truly stood out as his disciple. ولی اینجا توی این مثل داره میگه که برای اینکه من شاگردم رو بخوام بشناسم، اون شاگرد باید واقعا بیسته، ایستادگی کنه برای من بین آدمای این دنیا. And let's read verses 28 to 30. حالا بیاین آیات 28 تا 30 رو بخونیم. آنگاه در آنجا گریه و دندان بر هم ساییدن خواهد بود، زیرا ابراهیم و اسحاق و یعقوب و همه انبیا را خواهید یافت. مردم از شرق و غرب و شمال و جنوب خواهند آمد و بر سفره پادشاهی خدا خواهند نشست. آری هستند آخرینی که اول خواهند شد و اولینی که آخر. He says, look, there will be people very disappointed in the last day. داره بهشون میگه که آدم‌هایی هستند که در اون روز آخر قرار واقعا ناامید بشن. He warns these people saying, you will be upset, you'll wail when you see the prophets come in and you cast out. داره اینجا بهشون هشدار میده به این آدم‌ها، میگه اون روز وقتی ببینید انبیا میان و اونها رو میبینید، اونجاست که قرار ناراحت بشین و دندوناتون رو از ناراحتی به هم بفشارید. Jesus here, as we've seen before, is speaking very directly and giving very clear warnings. اینجا عیسی داریم میبینیم که خیلی واضح و رو راست داره باشون صحبت میکنه و یه هشدار خیلی واضحی بهشون میده که متوجه بشن. Because on his mind always is where he's going to Jerusalem and he hasn't got much time left. چون عیسی همش داره به اون نقشه و هدف و مأموریت نهایی که قراره در اورشلیم اتفاق بیفته فکر میکنه و میدونه که خیلی دیگه وقتی براش نمونده. That's why he's teaching so directly and so clearly. واسه همینه که انقدر تعالیمش رو راست و مستقیم و واضح هستش. Now, in this new area, there was a new danger. توی این منطقه جدید یک خطر جدیدی هم وجود داره. Verse 31. آیه 31 رو میخونیم. در آن هنگام تنی چند از فریسیان نزد عیسی آمدند و گفتند اینجا رو ترک کن و به جای دیگر برو، زیرا هیرودیس میخواهد تو رو بکشد. Herod was the ruler of this area. هیرودیس فرمانروا حاکم اون منطقه بود. And it appears as if he wants to kill Jesus. و به نظر میرسه که قصد کشتن عیسی رو هم داشته. But look at Jesus' response. ولی ببینیم عیسی چه جوابی میده. Verses 32 and 33. آیات 32 و 33. در جواب گفت بروید و به آن روباه بگویید امروز و فردا دیوها را بیرون می کنم و مردم را شفا می دهم و در روز سوم کار خیش را به کمال خواهم رسانید. اما امروز و فردا و پس فردا باید به راه خود ادامه دهم، زیرا ممکن نیست نبی بیرون از اورشلیم کشته شود. He ignores this warning. In fact, he sends a very abrupt message back to Herod. پس هشداری که بهشون میده رو اصلا نادیده میگیره و یک جواب و یک پیام خیلی تندی هم براشون میفرسته که به اون آدم‌ها به انتقال بدن. He says, you go and tell him, I'm not going to stop what I'm doing. بهشون میگه که برید و به هیرودیس بگید که من نمیخوام جلوی کارامو بگیرم، نمیخوام متوقف کنم کارامو. He says, I'm going to keep going till I reach Jerusalem. بلکه انقدر ادامه میدم این کار رو تا در نهایت به اورشلیم برسم.
And he's not scared of Herod killing him because he says in verse 33, no prophet can die outside of Jerusalem. و اصلا هم نترسیده بود از اینکه شنیده بود هیرودیس قصد کشتش رو داره، چون تو آیه 33 میگه که هیچ نبی بیرون از اورشلیم کشته نمیشه. He's being very ironic here because Jerusalem is the place that should have accepted prophets. داره کنایه‌وار این حرف رو میزنه و میگه که در رابطه با اورشلیم حرف رو میزنه، چون میدونه اورشلیم باید تنها کسی باشه که انبیا رو قبول کنه. But instead, Jerusalem has a reputation for killing the people that God sends to them. ولی در عوض اینطور که نیستش، بلکه معروفم به این که تمامی انبیاء خدا رو هم حتی رد میکنن و میکشنش. But you can see the complete thing on his mind is Jerusalem. پس میبینیم که تنها چیزی که همش تو ذهن و افکار عیساست اورشلیم و اون برنامه نهاییه. When he's threatened by this ruler, he's not scared at all. He doesn't run away. He says, I'm going to keep doing what I'm doing. با وجود اینکه این حاکمین، این آدم‌ها اینطوری دارن تهدیدش میکنن به مرگ، باز نترسیده و کنار نمیکشه و میگه انقدر ادامه میدم تا به اون هدف نهایی برسم. He's going to keep doing God's will until the time when God wills him to die in Jerusalem. قرار اراده خدا رو همینطور ادامه بده، انجامش بده تا در نهایت برسه به اورشلیم که در نهایت قرار اونجا کشته بشه. But it's here we get an insight into the sadness in Jesus' mind. ولی اینجا یک تصویری، یک دیدی از افکار مسیح رو میتونیم ببینیم که چقدر از درون ناراحت بوده. So he's talking to the Pharisees and he makes this almost joke about a prophet can't die outside of Jerusalem. پس اینجا داره خطاب با این آدم‌ها صحبت میکنه و بهشون با کنایه و به شوخی در رابطه با این میگه که هیچ نبی بیرون از اورشلیم کشته نمیشه. But then that makes him very sad. ولی این موضوع واقعا باعث ناراحتیش میشه. Look at verses 34 and 35. آیات 34 و 35 رو ببینیم. ای اورشلیم، ای اورشلیم، ای قاتل پیامبران و سنگسار کننده رسولانی که نزدت فرستاده میشوند. چند بار خواستم همچون مرغی که جوجه هایش را زیر بالهای خود جمع می کند فرزندان تو را گرد آورم، اما نخواستی. اینک خانه شما به خودتان ویران واگذاشته می شود و به شما می گویم که دیگر مرا نخواهید دید تا روزی که بگویید مبارک است آنکه به نام خداوند می آید. When he starts talking about Jerusalem, it makes him very sad and mourning. وقتی شروع میکنه به حرف زدن در رابطه با اورشلیم، این قضیه واقعا باعث ناراحتی و دلشکستگیش میشه. He says, I desperately wanted to gather you together like a hen does to its chickens and you didn't want me. بهشون میگه که من واقعا تمام تلاشم رو کردم که مثل یک مرغی که چطور جوجه هاشو داره هم جمع میکنه، تمام تلاشم رو کردم که این آدم های اورشلیم رو جمع کنم. Now, these words, we don't know whether he said them literally here or a bit later because these words also appear later, a few months later in Matthew's Gospel. حالا نمیدونیم این حرفایی که اینجا عیسی زده دقیقا تو همین زمان گفته شده توسط مسیح یا جلوتر و یه مقدار دیرتر گفته شده، چون توی انجیل متی اگر نگاه کنین از نظر زمانی این حرفها یه مقدار جلوتر در آخرای مأموریتش ذکر شده. And in Matthew's Gospel he says these words in his last day in Jerusalem before going to his death. یعنی توی انجیل متی اگر نگاه کنین روز آخر قبل از مرگ مسیح این حرفها توسط مسیح گفته شده و اونجا اونطوری ثبت شده. But whether he said them literally at this point or whether Luke has put the words in here, it shows exactly the same thing in his mind. ولی به هر حال چه این حرف رو اینجا هم زده باشه یا چه با توجه به انجیل متی یک روز قبل از مرگش گفته باشه، به هر حال داره نشون میده که همین افکار همش توی ذهنش بوده. He wasn't angry that Jerusalem rejected him. He was so sad about it. از اینکه مردمای اورشلیم عیسی رو رد کردن عصبانی نبوده، بلکه واقعا ناراحت بوده از این حقیقت. He desperately loved them. He desperately wanted them to come to him. عیسی واقعا دوستشون داشته و واقعا دلش میخواسته که اونا بیان سمتش. And imagine that for the last 6 months of his ministry, continually
with Jerusalem in his mind going towards it. تصور کنید 6 ماه آخر زندگیش هر کاری میکرده همش به فکر اورشلیم بوده تا در نهایت برسه به اونجا. Every day it growing bigger in his mind. هر روز این افکار تو ذهنش بزرگتر و بزرگتر میشده. And every day the sadness growing as well that they just didn't want him or God. و هر روز هم ناراحتیش بیشتر میشده نسبت به اینکه این آدم‌ها خدا رو نخواستن و ردش کردن. We've said it before, but even before the crucifixion, the Lord had such a hard life. قبلا هم گفتیم که حتی قبل از مصلوب شدن هم عیسی مسیح زندگی خیلی سختی داشت. He loved these people and they just rejected him. عیسی مسیح این آدم‌ها رو واقعا دوست داشت ولی این آدم‌ها فقط ردش کردن. And he has to have that in his mind every day. و مجبور بود که این افکار همش تو ذهنش باشه و همش به اینو فکر میکرد. But he still keeps going and preaching and loving and doing good. ولی با این حال عیسی همش ادامه داد، بشارت داد و خوبی کرد به مردم. Sometimes we can make excuses if we're sad or something's on our mind. We can make excuses and behave in a bad way. گاهن وقتی ماها ناراحتیم یا چیزی ذهنمون رو درگیر خودش کرده، ما هم میتونیم این رو به عنوان یه بهونه ازش استفاده کنیم تا رفتار بدی نشون بدیم از خودمون. Maybe we don't treat people as well. و شاید توی چنین مواقعی با دیگران بد رفتاری کنیم. Maybe we stop doing as much for God. و یا شاید کمتر به خدا خدمت کنیم تو اون شرایط. But Jesus always had these problems, but he always treated people well and was always serving God. ولی عیسی همیشه این مشکلات رو تو افکار خودش داشت، همیشه این ناراحتی ها رو داشت، ولی همیشه به کار درست ادامه داد و همیشه به مردم خدمت کرد. We all suffer in our lives. همه ماها تو زندگی رنج میبینیم. And we all have problems. هممون مشکلاتی داریم. And sometimes these problems will be so big, maybe they stop us from doing certain things or being able to give us much time to God. بعضن این مشکلات تو زندگی اینقدر بزرگ میشه که جلوی خدمت کردنمون رو، جلوی خوبی کردنمون رو میگیره. But we should be very careful that we don't just start making excuses as for why we can't serve God or can't act in the right way. ولی باید حواسمون رو جمع کنیم که مشکلات و ناراحتی های زندگی یه بهونه‌ای نشه برای ما که بخوایم به این بهونه به خدا خدمت نکنیم. Because Jesus always gave everything he had, no matter how much he was hurting. چون عیسی مسیح یادمون باشه که همیشه تمام تلاشش رو کرد با وجود اینکه هر چقدر نگرانی و ناراحتی تو ذهن وجودش داشت ولی باز همیشه تلاش کرد. Thank you. مرسی.